سلام، به صفحه دوی آخر هفته خوش آمدید. این هفته هیئت وزیران در ایران پیشنویس برنامه 25 ساله همکاری‌های جامع ایران و چین را تصویب کرد و به وزارت خارجه مأموریت داد در این زمینه مذاکرات لازم را انجام دهد، بدون اینکه چیزی از جزئیات این پیشنویس منتشر شود. یکی دو روز بعد در شورای امنیت سازمان ملل سفیر چین به طور مستقیم از عملکرد آمریکا در قبال برجام و تلاشش برای تمدید تحریم تسلیحاتی ایران بعد از انقضای آن در قطعنامه شورای امنیت انتقاد کرد و گفت از آمریکا می‌خواهیم که دست از تحریم‌های یکجانبه بردارد و به برجام بازگردد. چین مخالف تمدید تحریم‌های تسلیحاتی ایران است و همه مفاد قطعنامه باید رعایت شود. او اضافه کرد که آمریکا از برجام خارج شده و دیگر نمی‌تواند تأثیری بر آن بگذارد. ایران و چین با هم چطور رابطه ای دارند؟ این سوالی است که فراتر از رابطه ای امروز ایران و چین، نگاه استراتژیک ایران برای روابط خارجی اش را تعیین می‌کند. در میزگرد امروز سه میهمان داریم. مرتضی فیروزی، تحلیلگر مسائل بین‌المللی از تهران با ماست. فاطمه امان، تحلیلگر ارشد مرکز جنوب آسیا در شورای آتلانتیک از واشنگتن. و علی قلی‌زاده، پژوهشگر سیاست‌گذاری عمومی در دانشگاه علم و فناوری چین، الان از مشهد همراه ما هستن. خوش آمد میگم به هر سه مهمانمون. آقای قلی‌زاده، به نظر شما چین چه جور نگاه استراتژیکی به ایران داره؟ چون میدونید که به هر حال برای ایران الان نظر چین و حمایت چین خیلی اهمیت داره. برای چین چقدر مهمه؟ با سلام خدمت شما مهمانان و بینندگان برنامه‌تون. من قبل از اینکه به سوال شما پاسخ بدم، میخوام مقدمه‌ای بر نوع روابط ایران و این توافقنامه روابط استراتژیک عرض کنم. ببینید، این توافقنامه خیلی صریح بگم، از نظر من میتونه مهمترین دستاورد دوران وزارت دکتر ظریف برای ایران باشه. به این خاطر که روابط استراتژیک ایران و چین در صورت تحقق یک نقطه عطف در سیاست خارجی چینه. چین تاکنون تا سالهای اخیر دو اصل در سیاست خارجیش رعایت میکرده: اصل عدم مداخله و اصل پیروزی بدون درگیری. سیاست خارجی منفعلانه‌ای داشته تا سالهای قبل از ریاست جمهوری شی جین پینگ، اما این تمایلش برای روابط استراتژیک با ایران در حقیقت یک نقطه عطف در این هست. همچنین این روابط اگه محقق بشه، میتونه ژئوپلیتیک منطقه خاورمیانه رو به صورت کلی باید تمرینه که گردش ایران به سمت چین، اگرچه به اجبار و در عهدی اروپایی ها بوده، اما قطعا امر مبارکیه. همه اقتصاددانای دنیا متفق القول هم نظرن که آینده اقتصاد و انرژی، اقتصاد و تکنولوژی دنیا در چینه. همین الان با محاسبه جی دی پی بر مبنای قدرت خرید، چین بزرگترین اقتصاد دنیاست و با محاسبه جی دی پی اسمی هم تا 2030 بزرگترین اقتصاد دنیا میشه. نکته دیگه خیلی مهمه به لحاظ تمدنی، اروپایی ها خب نگاه استعماری به کشورهای دیگه دارن، ولی در حالی که چین همچین نگاهی نداره، در تاریخ چند هزار سالش چنین روی کردی نداشته و برخلاف اروپا و امریکا انگیزه برای سلطه‌گری و کنترل دنیا نداره. اما در مورد نگاهی که پرسیدیم، ببینیم تا سالهای اخیر خب نظرات متفاوتی بود. حتی همین امروز هم ما نمیتونیم بگیم که روابط استراتژیک بین ایران و چین محقق شده. در سوی چین تا 4-5 سال گذشته خب عمدتا به ایران به عنوان یک صادرکننده انرژی و حالا تا حدی در عرصه سیاست خارجی به عنوان کارت بازی نگرش وجود داشت. در سمت ایران هم خب نگاه به چین به عنوان یک متحد استراتژیک نبود، اما خب شواهدی وجود داره که این نگاه داره تغییر میکنه. در هر دو سوی داستان این نگاه داره تغییر میکنه و این واقعا یک اتفاق مهمی که داره میفته. این شواهد رو بگید به ما از چه منظری؟ ببینید، مثلا در دوره آقای احمدی نژاد که امروز در مخالفت با این توافق ما صحبت کردن، ما شاهد بودیم که چین به همه قطعنامه های پیشنهادی امریکا در شورای امنیت علیه ایران رأی مثبت داد، ولی خب این رویکرد تغییر کرده. در دوران مذاکرات برجام حمایت زیادی از ایران داشت. در بعد از خروج امریکا، خروج یک جانبه امریکا از برجام،
سعی کرد روابط بانکی هم تا حد المقدور با ایران برقرار باشه، روابط تجاری برقرار بشه. همین الان بزرگترین خریدار نفت ایران، علارغم اینکه خب شرکت خیلی های کاهش پیدا کرده اینطور نیست آقای قلی زاده نسبت به اونچه که بود الان خیلی کنده؟ بله، به صورت رسمیش دو شرکت اصلی چین خب خریدشون کاهش پیدا کرده، اما خب خرید به صورت غیر رسمی با شرکت های واسطه و به روش هایی که آقای دکتر زنگنه، آقای مهندس زنگنه اشاره کردن که به صادرات نامرئی وجود داره. متوجه. اما خب بلحظه پس اجازه بدین خانم امان ببینیم نظرشون راجع به این موضوع چیه. خانم امان نظر شما چیه؟ آقای قلی زاده میگن که برای چین ایران بسیار مهم هست و نظر چین هم مثل کشورهای اروپایی و آمریکا اون نظر استعماری چیز نیست، برای همین برای ایران هم به صرفه تر. سلام عرض میکنم خدمتتون. بنده با کمال احترام به ایشون واقعا کاملا برام تعجب انگیز بود اظهاراتشون در مورد نگاه استعماری نداشتن چین. ببینید چین الان رابطهش با ایران، یعنی ایران برای چین یک پارتنر بدون هزینه است. هر وقت همون رأیایی که الان ایشون اشاره کردن رأیایی هستش که در شورای امنیت صورت گرفته. این صحبتی که فرض کنید در شورای حکام چین رأی منفی میده یک ماجرای پیش پا، یعنی آنقدر دراماتیک نیست، یک رأی نیست که خیلی مهم باشه. دوباره اگر چین مثلا با موردی روبرو بشه که یک رأی بخواد در شورای امنیت بده، هیچ معلوم نیست دوباره در محکومیت ایران بده. چین همین پارسال ببخشید خانم امان صحبت نقد کنم، ولی پس با این حساب چطور میشه توجیه کرد صحبت‌های سفیر چین رو در همین نشست اخیر؟ به نظر میاد که صحبت‌های تندی بود در مقابل آمریکا و در دفاع از ایران. خب ببینید الان ایران و چین و آمریکا که خب در تنش گسترده و فزاینده‌ای هستند، اون رو یه مقدار جدا بکنیم از این ماجرا. بعدش هم کاملا قابل پیش‌بینی بود رأی چین و روسیه. اگر قرار ایران تسلیحاتی از جایی بخره طبیعتا میشه چین و روسیه. منظورم اینه که حالا یه چیز خارق‌العاده و چیز مهمی اگر که رأی در شورای امنیت بود و چین وتو کرد، اون موقع میشه آدم در موردش قضاوت بکنه، ولی واقعا چیز عجیب غریبی نبود. من اینو میخوام منظورم این بود. حالا این قراردادی هم که ایشون فرمودن خیلی قرارداد مهمی و باعث افتخار یک چیزی تو این مایه ها شنیدم. ببینید حالا دو تا نگاه رو میشه به این قضیه داشت. آیا این قرارداد واقعا امضا، یعنی این توافق واقعا وجود خارجی داره به همین صورتی که اعلام میشه؟ اگر داشته باشه که خب حتما یک قرارداد و توافقی که همه ابعادش رو نمیشه آشکارا در مورد صحبت کرد، بخشی از این مواد اضافه شده بهش بعدها هنوز مخفی هستن، این رو نمیتونه از موضع قدرت محسوب کرد. اگر هم که نیست، که خب واقعا این امکان هم هست که ایران این رو به عنوان جنبه تبلیغی داره مطرح میکنه به این صورت و به این وسعت، برای اینکه خب غرب رو و به ویژه آمریکا رو به گمان زنی در موردش واداره. منظورم اینه که حالا اگر صحبت شد واقعا میشه. من مثالهایی براتون میزنم که هیچ یک قرارداد این چنینی نه تنها جای افتخار نداره، خیلی هم اتفاقا لازمه که زیر ذره بین بره، خیلی هم لازمه که مانیتور بشه اتفاقا. به نظر میاد که نظر بعضی ها در ایران هم همینطور هست، مثل شما، همونطور که آقای قلی زاده هم اشاره کردن، مثلا رئیس جمهوری سابق آقای احمدی نژاد در موردش همین رو گفته و گفته دولت معلوم نیست داره چه کار میکنه با چین و باید مشخص بشه. بعضی های دیگه هم گفتن. آقای فیروزی ارزیابی شما چیه؟ هم از این پیشنویسی که حالا تصویب شده برای همکاری های ایران و چین، هم کلا فکر میکنید که الان چین ایران رو چطور میبینه، ایران چین رو چطور میبینه؟ با عرض سلام خدمت شما و بینندگان محترمتون و مهمانان عزیز. در مورد صحبت‌های آقای قلی‌پور که خیلی به نظر من یه مقدار افراط کردن در رابطه ایران و چین، به یاد داشته باشیم که همین چین در دوره آقای اوباما 6 قطعنامه‌ای که بر علیه ایران صادر شده در شورای امنیت سازمان ملل متحد حتی رأی ممتنع هم نداد، در واقع رأی مثبت داد برای تحریم ایران. اما اینکه ایران و چین دارای روابط استراتژیک برای شرایط خاص در آسیا داشته باشند،
شاید بشه گفت که حالت لازم و ملزوم دارن. اما در مورد این سند همکاری جامع راهبردی که نخستین بار پترولیوم اکونومیست مطرح کرد و بعدها حالا سخنگوی دولت گفته به تصویب هیئت دولت هم رسیده، دو سه تا نکته باید اول مشخص بشه. اول که این سند فاقد جزئیاته و هیچ کس از جزئیاتش اطلاعی نداره که به نظر من این یه نقطه ضعفه که شاید دولت در این شرایط ترجیح بده با توجه به تحریم ها و با توجه به موضع‌گیری ها یا آقای ترامپ الان بیان نکنه، اما یقینا برای اینکه این جنبه قانونی پیدا بکنه باید به تصویب مجلس شورای اسلامی و به تصویب مجلس در چین برسه تا جنبه حقوقیش رسمی بشه. و یه چیزی هم که باید در نظر گرفت که این یک واقعیته که در 40 سال اخیر ما یک همچه قراردادی رو نداشتیم با این ابعاد، و اگر اون عددی که گفته شده درست باشه که 400 میلیارد دلاره عدد بسیار بزرگیه و میتونه به نفع اقتصاد ایران هم باشه. و یه نکته‌ای که حتما باید بهش توجه ویژه بشه اینه که بر طبق همین اونچه را که در واقع اکونومیست نوشته 280 میلیارد دلارش مربوط به صنعت نفت و گاز و پتروشیمی میشه، یعنی در واقع 70% این قرارداد بر اساس نفت و گاز و پتروشیمی طراحی شده و هم چینی ها براشون مفیده برای اینکه بتونن برای آینده اقتصاد خودشون طراحی کنن که نفت تضمین شده ای رو بگیرن از جایی که کمتر طمع سیاسی داشتن. متوجه هم، ولی شما اشاره کردید به اینکه چین سابقا در دوره آقای اوباما رأی مثبت داد. اون موقع صحبت این بود که دولت باراک اوباما موفق شده بود که یک تجمیع جهانی علیه ایران رو ایجاد بکنه و از اوش هم بالاخره به نتیجه رسید که بتونه برجام، مذاکرات برجام رو شروع بکنه. اما آیا واقعا الان هم هنوز همون شرایط برقرار هست؟ گفته میشه که به هر حال دولت مشخص است که دولت آمریکا و دولت چین الان تقابل جدی اقتصادی دارند، با هم اختلاف نظرهای جدی دارند. آیا شرایط تغییر نکرده؟ چرا، کاملا شرایط تغییر کرده. در همین اجلاس اخیر شورای امنیت هم ما موضع سفیر چین رو دیدیم که من بر این باورم که موضع سفیر روسیه به مراتب تندتر بوده. اگر شما به دقت مذاکرات رو گوش میکردین یا بخونین الان هم ببینین که حتی سفیر روسیه حمله میکنه به شخص دبیرکل و بهش میگه که شما دادستان دنیا نیستی که اینجور قرار صادر بکنی بر علیه ایران، چون یادتون هست که هفته قبل اون بیانیه رو داده بود. و حتی به گونه ای که از آقای ظریف هم تندتر، برای اینکه آقای ظریف در سخنرانی های خودش همش توپ رو مینداخت تو زمین دبیرخونه سازمان ملل متحد، نه شخص دبیرکل، یا شاید نمیخواست در این شرایط دبیرکل رو آزرده بکنه. و سفیر چین هم موضع گرفته، و من بر این باورم که اگر آقای ترامپ بتونه از نهرای عبور بکنه، چون برای ورود به دستور کار شورای امنیت به 9 رأی نیاز داره که در این مرحله آرای 5 عضو دائم مهم نیست، ولی باید حتما 9 رأی رو داشته باشه. اگر عبور بکنه من بر این باورم که حتما چین و روسیه وتو خواهند کرد. اگر وتو بکنن اون وقت مسئله جدی‌تر خواهد شد، اینطور نیست؟ اگر وتو بکنن اون مکانیزم ماشه ممکن است راه بیفته، اینطور نیست؟ نه، مثلا من فکر نمی‌کنم مکانیزم ماشه باشه. البته آقای ظریف توی صحبت‌های خودشون اشاره کردن که ما سیاست بینابینی رو هم قبول نداریم. بله. یعنی اینکه پیشدستی کرده اون چرا که اروپایی‌ها به دنبالشن که طراحی بکنن به گونه‌ای که حداقل برای 1 سال تحریم تسلیحاتی ایران تجدید بشه، بره جلو و ببینن در 1 سال آینده بعد از انتخابات امریکا چه اتفاقی میفته. بله. که آقای ظریف پیشاپیش این رو رد کرد، ولی آقای پومپئو هم رد کرده این رو و گفته ما راه حل بینابینی نمیکنیم. تصور میکنم که به این سمت جامعه بین‌الملل پیش خواهد رفت. من میخوام یه مقدار این بحث رو روی
فکت ها و در واقع آمار ارقامی که داریم بگذاریم، با توجه به اینکه چین و ایران مهمترین رابطه شون الان در چشم همه رابطه های تجاری هست، فارغ از اینکه حالا به هر حال میرسیم به اون بحث روابط استراتژیک، یک بحثی الان مطرح هست به اسم طرح یک کمربند یک راه، که ظاهرا این همون طرحی هست که در قلب این در واقع قرارداد همکاری های 25 ساله هم قرار گرفته و در همون جلسه هیئت دولت صحبت شده که باید این در مرکزش باشه. این طرح یک کمربند یک راه ظاهرا یک راه ابریشم جدیدی هست که قرار هست که از ایران بگذره و برای ایران هم اهمیت فوق العاده داره و چین هم به دنبال این هست. آقای قلی زاده، ممکنه بگید که چرا برای چین؟ چون ظاهرا پیش از این هیلاری کلینتون در زمان وزارت خارجه‌اش دنبال یک راه دیگه‌ای بود که ایران رو دور بزنه و در واقع این مسیر از ایران نگذره، اما این راه دوم راهی هست که الان بهش اقبال بیشتری وجود داره. فکر میکنید برای چین چرا چنین راهی اهمیت ویژه حمایتی پیدا کرد نسبت به اون راهی قبلی که از مثلا روسیه میگذشته؟ ابتدا من در یه جمله عرض کنم که من نگفتم امروز یا در گذشته ایران و چین روابط استراتژیک داشتن. من گفتم این روابط اگر محقق بشه امر مبارکیه. در رابطه با سوال شما که فرمودین، ببینین ایران و چین وارث دو تمدن باستانی و مغرور هستند. این خصیصه باعث شده که شکل و رنگ روابط دو کشور و احساس رهبران دو کشور از هویت و موقعیتشون به هم شبیه بشه. ایران و چین هر دو متحمل کودتا، تحریم و اشغال از سوی غرب شدن که این حس مشترکی بین دو کشور ایجاد کرده که نظم بین الملل رو غیر عادلانه و تحت تسلط غرب میدونن. به لحاظ تاریخی هم خب ما روابط 2000 ساله با چین داریم و هرگز تضادی با این تمدن و باستانی نداشتیم. حتی محمد رضا شاه در اواخر حکومتش در سایه روابط گسترده با چین بود. سفر خواگوفنگ رهبر وقت چین در سال 57 و دیدارش با شاه یه اتفاق تاریخی بود. ببینید در رابطه با اهمیت این موضوع، اهمیت روابط راهبردی ایران و چین فراتر از این توافقنامه، بله نکته که مهمه این بحث در حقیقت ابتکار یک جاده کمربند یا کمربند و جاده، این نشون دهنده از خروج چین از لاک دفاعیه، یعنی اون سیاست عدم مداخله، سیاست پیروزی بدون شکست در سیاست خارجی بعد از به کار اومدن آقای شی جین پینگ تغییر کرده. من خیلی خلاصه و تیتوار اشاره میکنم به اهمیت روابط راهبردی ایران و چین. ببینین برای ایران خب چین اهمیت داره به این خاطر که چین بزرگترین وارد کننده انرژی دنیاست. یک اهمیت راهبردی داره از این منظر برای ایران. از نظر دیگه برنامه های توسعه ایران نیازمند حجم زیادی از سرمایه گذاری خارجیه و چین این مزیت رو داره. خب همه اینها یا در گرو تحریم های آمریکا نیست و همین الان که راجع به همینا صحبت میکنیم اینا به حداقل نرسیده؟ بله قطعا همینطوره. ببینیم ما داریم در رابطه با یک مسئله استراتژیکی صحبت میکنیم و به اون هم اشاره خواهم کرد که مسئله تحریم ها یک مانع جدیه برای مقابل روابط. ولی جناب علیزاده اگر که تحریم ها برقرار باشه در این شرایطی که الان داریم راجعش صحبت میکنیم، هر چقدر هم که ایران و چین روی همدیگه به عنوان یک شریک استراتژیک بخوان حساب بکنن، به خاطر جبر زمانه چنانچه نتونن که این در واقع پیشرفت هایی که لازم هست چه در جریان خرید نفت چه در جریان سرمایه گذاری در صنعت نفت و گاز ایران انجام بدن، بنابراین کاری پیش نمیره. اساسا باید یک جور دیگه به داستان نگاه کرد. ببینید ما صحبت از روابط استراتژیک بلند مدت میکنیم، صحبت از توافقنامه 25 ساله میکنیم و من معتقدم که این روابط استراتژیک با چین صرف نظر از هر دولت یا حکومتی که در ایران در قدرت باشه به نفع منافع ملیه. اما قطعا این روابط باید متوازن باشه و از نوع روابط ابرقدرت با قدرت منطقه‌ای باشه. قطعا از لوازم تحقق چنین رابطه ای در میان مدت و در بلند مدت کاهش تنش ایران با امریکاست، کاهش تنش ایران با غرب، برای اینکه بتونه روابط استراتژیک متوازن با چین برقرار کنه. توقف تحریم هاست، تعلیق تحریم هاست، لغو تحریم هاست. من هم مثل شما موافقم که ایران حتما باید برای تحریم ها
در حقیقت برنامه داشته باشه و ایجاد موازنه با گسترش روابط با هند و دیگر اقتصادهای نوظهوره. به صورت اساسی من دو مانع اساسی می‌بینم مقابل تحقق روابط استراتژیک ایران و چین. مانع اول همونطور که شما اشاره کردین به عنوان مهمترین مانع تحریم‌های آمریکاست. تحریم‌های آمریکا از ورود مستقیم شرکت‌های بزرگ و بین‌المللی چین به ایران جلوگیری می‌کنه. ایران و چین متاسفانه دو سال فرصت برجام برای ایجاد درهمتنیدگی اقتصادی و روابط استراتژیک رو از دست دادن. الان ایران به نظر من باید با انعطاف تاکتیکی بتونه تحریم‌ها رو به نحوی متوقف کنه تا بتونه روابطش با همسایگانش با هند و به ویژه با چین رو درهمتنیده و گسترده و شرایط غیر قابل تحریم ایجاد کنه. نکته دومی که مانع دومی که من خلاصه عرض کنم اینه که رقابت‌های سیاسی داخلی در دو کشور به ویژه در ایران میتونه مانع تحقق روابط راهبردی ایران و چین باشه. این روابط برای ایران نظر من یک مسئله ملیه و جناح‌ها نباید اون رو به ابزاری برای رقابت جناحی بدل کنند. حالا اگر سوال داشته باشین در رابطه با توافقنامه و حتما صحبت می‌کنیم. ولی من حتما با صحبت خواهم. بله من می‌خوام این رو از خانم امان هم بپرسم. خانم امان این صحبتی کردیم در مورد نقش چین و اینکه گفته میشه که چین به هر حال در این مبارزه‌ای که با آمریکا سر ابرقدرتی داره ممکن هست که در سالهای آینده جایگاه خیلی ویژه‌تری پیدا بکنه. آیا به نفع ایران هست که از الان شروع کرده و داره این رابطه رو باز تعریف میکنه به نوعی که انگار داره یک شیفت در واقع تغییر در همکاری به قول معروف تغییر همکاری از غرب به سمت شرق میده؟ بذارید قبل از اینکه پاسخ شما رو بدم یک نکته به صحبت آقای بکنم قلی‌زاده درسته؟ بله بله. ببینید ایشون گفتن که روابط ایران و چین اینقدر به لحاظ ملی مهم هست به نفع امنیت ملی ایران هست و بهتر از رقابت‌های جناحی دور باشه. جالب اینجاست که چین اون موقعیتی رو که در ایران داره از قوی‌ترین و به اصطلاح قدرتمندترین جناح‌ها و شخصیت‌های داخل ایران از حمایت اونها برخورداره تقریبا جای دیگه نداره. آقای خامنه‌ای طرفدار رابطه گسترده با چین هست، سپاه پاسداران که اتفاقا اینها موقعیت چین رو به غایت محکم و به اصطلاح با استحکام بیشتری میکنه. اما اجازه بدین جوابش اینو بدم که آیا به اصطلاح آیا ایران داره این محاسبه رو میکنه که چین داره یک ابرقدرتی میشه، نظم جهانی داره تغییر میکنه، پس زود به جنبه از دست نده. ببینید هیچ چیزی در روابط کشورهای دیگه با چین تا به حال کم بدون هزینه نبوده. یعنی دیگه متحدترین نزدیکترین پارتنرهایی که شما در این منطقه میشناسید چین و پاکستان. الان بحث‌هایی که در پاکستان مطرحه این هست که آیا بدهی به غایت گسترده و سرسام‌آور به چین به غالب شدن چین و قدرت گرفتن بیشتر چین در عرصه‌های مختلف جامعه پاکستان انجام میده. چین نمونه این کارهایی رو که ایشون گفتن در مورد همون یک راه یک کمربند یک راه، ببینید بخشی از این توسعه راه آنچه که راه ابریشم آبی اسمش هست نام داره که بنادر بسیاری از کشورهای مثل بنگلادش و سریلانکا و میانمار و حالا جاهای دیگه. اولش هم تمام اصرار چین این بود که اینها هیچ کدوم اهداف نظامی نداره، این تو اینها همه بندرهای تجاری هستن. در سریلانکا یک موردش این بود که تا کشور به خودش جنبید دید تا خرخره توی قرض به چین هست و چون این بندری که چین ساخته بود فقط یک بندر نظامی بود که دشمن آنچه که به اصطلاح رقبای همین جمله خواستم بگم و سریلانکا آنجا که نتونست بدهیش رو به چین بپردازه مجبور شد اون بندر رو برای 99 سال به اجاره چین در بیاره. متوجه ولی ممکنه کسانی بگن که با اروپا و آمریکا هم همین اتفاق ممکنه بیفته اگر اونها هم بیان سرمایه گذاری بکنه. کجا این اتفاق نیفتاده؟ ببینید ما تحریم های آمریکا متاسفانه اتفاقا دست چین رو به غایت باز گذاشته و ایران رو هل داده به طرف آسیا، مخصوصا به طرف چین و روسیه.
اما کشورهای غربی که اتفاقا جای انتقاد هست، ایران در هیچ شرایطی نباید اینگونه به سمت چین رونده میشد. تحریم های غرب و آمریکا بله ایران رو به سمت چین برده، ولی در غرب یه مقدار جوابگویی وجود داره، در چین وجود نداره. در چین الان ببینید نصف آفریقا، کشورهای آسیایی تا خرخره در بدهی هستن به چین و چین عملا دست بازی داره و هر کاری دلش میخواد میتونه بکنه. پس اون رو مقایسه نکنیم به اصطلاح با غرب. آقای فیروزی، نظر شما راجع به این صحبت ها چیه؟ و اگر شما هم به ما بگید که به نظر شما چرا چین احتمالاً از این استقبال میکنه که این راه و مسیر تجاریش از ایران بگذره به جای اینکه از آسیای میانه یا روسیه بگذره؟ اتفاقاً برخلاف برخی از نظریه که برخی از دوستان الان دادن، اینکه گفته شده که چین هرگز سیاست های استعماری نداشته، این در تاریخ چنین چیزی نیست. چین امپراتوری بزرگی بوده و همیشه هر موقع قدرت گرفته سیاست های امپریالیستی خودش رو هم داشته و اون چرا که در آسیا ما کشوری رو بشناسیم که این سیاست رو نداشته، البته ایران هم داشته، اگر نداشته شاید همون هند رو بشه مثال زد. این نخستین مطلب. اما اینکه در مورد اینکه در چارچوب منافع ملی ایران و چین آیا این قراردادی که میخواد امضا بشه صورت بپذیره بهتر هست، من هم موافقم که هست، بخشش هست، برای اینکه وقتی شما 70% قضیه رو روی نفت و گاز و پتروشیمی دارین که در 30 سال اخیر ما چه در نحوه تولید انرژی دچار تغییرات بسیار زیادی شدیم و چه در بازارهای مصرف دچار مشکل شدیم، لذا ایران اگر یک بازار مطمئنی که بزرگترین بازار مصرف است اون رو پیش برای خودش رزرو بکنه امر ممدوحیه و درسته و این کار هم به نظر من میتونست انجام بشه. اما اینکه چینی ها میخوان چجور بشه، بر تقدیر چینی ها از دوران آقای ترامپ میخوان این استفاده رو بکنن که با توجه به سیاست های بسیار بسیار غلط و ضد حقوق بین المللی که آقای ترامپ در کل دنیا در پیش گرفته، نه فقط در علیه چین و ایران، شما همین روزها میبینین که خانم مرکل هم کاملا بیان میکنه که دیگه دوران رهبری امریکا به پایان رسیده. یعنی که این سیاست های غلطی که ایشون در پیش گرفته موقعیتی رو برای چین فراهم آورده که نه فقط پاکستان بلکه ایران و برخی خیلی از کشورها، و به یاد داشته باشین چین همین سند مشارکت راهبردی رو تا کنون با 80 کشور امضا کرده و بدون اینکه هیچ بار امنیتی برای خودش داشته باشه. تنها جایی که برای خودش بار امنیتی ایجاد کرده و تعهد عدم تعرض داره یک در مورد کره شمالی است و دومی هم تلویحا در مورد پاکستانه و در همین پیشنویس قراردادی که بناست که حالا بعدا منتشر بشه و ما جزئیات رو ببینیم، به نظر من بعید میدونم که هیچ تعهد امنیتی چین نسبت به ایران انجام داده باشه. در مورد روابط ایران و چین یک مسئله دیگه که باز مهم هست این که سایر کشورهایی که در منطقه مثلا رقیب ایران محسوب میشند یا با چین روابط دیگری دارن چه نظری دارن و چطور میتونن در این نقش ایفا بکنن. مثلا ایران، آقای فیروزی ببخشید، چین با عربستان چطور رابطه ای داره؟ آیا میشه حساب کرد که اون به کمک این رابطه بیاد یا نه؟ نکنین چین سیاستی که در سالهای اخیر پیشه کرده بود این بود که سیاست نوعی انزوای درونی برای بازسازی اقتصاد خودش بوده و حاضر هم نبوده در هیچ صحنه بین المللی تنش‌زا مشارکت داشته باشه. کمان که شما وقتی لیست کاملی که تا حالا وتوی رو که چین در شورای امنیت سازمان ملل انجام داده فقط مربوط میشه عمدتاً به اینکه در مورد تایوان یا حوزه‌هایی که بسیار بسیار نزدیک به چین باشن، یعنی وارد حوزه‌های تنش‌زای نظام بین‌الملل نشده. اما اینکه بین عربستان و ایران بخواد انتخاب بکنه، اون برای اینکه دستش بسته است، برای اینکه عربستان خودش قبلا انتخاب کرده امریکا رو.
خب عربستانی ها همین الان برای اینکه نفت خودشون رو بتونن به فروش برسونن رفتن در هند سرمایه گذاری بسیار بسیار سنگینی کردن، پالایشگاه های بسیار بزرگی دارن میسازن که آینده خودشون رو با توجه به گرایشی که هند بعد از بوش پسر به سمت غرب پیدا کرده داره با اونجا برای خوش متحد ایجاد کنه. لذا لاجرم ایران و چین میتونن متحدای طبیعی تلقی بشن. برای اینکه به یاد داشته باشیم که ایران سومین یا چهارمین منابع نفت جهان رو در اختیار داره و دومین منابع گاز جهان رو در اختیار داره. بله. و این میتونه بسیار کمک شایانی در آینده برای پیشرفت اقتصادی چین داشته باشه و ایران رو هم از این بنبستی که در صنعت نفت و گاز و پتروشیمیش که بزرگترین موتور حرکت ایران برای پیشرفت و ترقی است هم از این بنبست خارج بکنه. مسئله که اشاره شد قبلا ولی به نظر من باز برمیگردیم بهش متاسفانه مسئله تحریم هست، به خاطر اینکه همین آماری که الان جلوی من هست براتون بخونم که در ماه مارس همین دو ماه پیش تنها 80 میلیون دلار در واقع واردات نفت چین از ایران بوده، مبلغ خیلی اندک است، 92% کمتر از سال گذشته است. آقای این در بازار رسمی است، این در بازار بازار خاکستری این واقعیت نداره. آقای قلی‌زاده به همین اشاره کردن، ولی خب تا کجا میشه روی این بازارهای خاکستری حساب کرد؟ آیا چین میتونه جلوی آمریکا بیسته برای اینکه بتونه نفت بخره از ایران؟ به نظر من تا نوامبر با صبر کنیم انتخابات آمریکا نتایجش در بیاد. اگر اون در بیاد، چون این تحریم ها هیچ کدوم که تحریم حقوق بین الملل نیست، تحریم سازمان ملل متحد که نیست که به این تحریم رو بشه مبسوط برای کشورها اجرا کرد. این یک تحریم یک جانبه ای بود که حتی رهبران تهران و حتی خیلی از رهبران اروپایی هم تصور نمی کردن در این حد وسیعی این رخ بده و تا این حد اونا قادر باشن که اقتصاد ایران رو فلج بکنن و کشورهای دیگر رو اینقدر بترسونن که هیچ گونه معاملاتی با ایران انجام نشه. خب این خارج وقتمون چون کم هست، من فقط میخوام به عنوان یک سوال آخر از هر سه شما دونه دونه بپرسم. آقای قلی‌زاده از شما شروع کنم، شما خوشبین هستید به روابط تجاری بین ایران و چین، گفتید که تنها مشکل آمریکا است، چقدر خوشبین هستید که این مشکل برطرف بشه با توجه به موضع‌گیری هایی که الان میبینید؟ ببینین من امیدوارم که دستگاه سیاست خارجی برنامه داشته باشه برای توقف تحریم ها، چون نیازمند هر نوع روابط گسترده ایران با همسایگانش با شرق که اقتصاد دنیا به اون سمت میره و به ویژه رابطه استراتژیک با چینی که موافق اون هستم. ببینین امروز فرصتی ایجاد شده که ایران باید از این فرصت استفاده کنه. تغییر استراتژی چین در سیاست خارجی و اتخاذ سیاست فعالانه است که این ایران میتونه از این استفاده کنه برای ایجاد توازن امنیتی در منطقه خاورمیانه و خلیج فارس و دریای عمران. و بحث دوم تضاد منافع و جنگ تجاری چین و آمریکاست، رقابت استراتژیکی که چین و امریکا دارن. بله. و خب مشابه اون تضادی که ایران و امریکا دارن. بله. میتونه فرصتی برای ایران بدل بشه که چون وقت کم هست، من خواهش میکنم که کوتاه پاسخ بدید. خانم اما شما چقدر فکر میکنید که ایران موفق بشه که این دیپلماسی رو اجرا بکنه اونطور که آقای قلی‌زاده میگه؟ ببینید اینو فقط این نکته رو بگم خدمتتون که دولت آقای ترامپ و سیاست دولت آقای ترامپ کاملا به نفع چین بوده تا به حال. تحریم هایی که علیه ایران اعمال شدن به عرصه رو برای چین فراهم کردن. در نتیجه به نظر من ممکنه اصلا این روابط یه مقدار متحول بشه اگر که حالا دولت آقای ترامپ شکست بخوره، کاندیدای دیگه‌ای بیاد که به اصطلاح موافق لغو تحریم‌ها باشه. اون موقع ممکنه این موقعیت ایران و چین باز مثل گذشته بشه، یعنی دوستی که شما داشته باشه برای روزای خوبتون که فایده نداره. چین همین پارسال از توسعه فاز 11 پارس جنوبی اومد بیرون بدون هیچ دلیلی و دست ایران رو گذاشت در حنا. یعنی این کاری که میتونه اصلا خودداری بکنه. منظورم اینه که به هر حال بستگی داره که این که بعد از انتخابات ممنونم. اجازه بدید یک کوتاه هم از آقای فیروزی بشنویم. آقای فیروزی خوشبین هستید و این که چین رو قابل اعتماد میدونید برای یک همچین رابطه ای؟
مسلماً این روابط ایران و چین در الان هم سال هاست که بزرگترین شریک تجاری ماست چین و در آینده هم بسیار بسیار مثبت. شاید در بازار امروز شما 400 میلیارد دلار سرمایه گذاری پیدا کردن کار بسیار مشکلی است. خب ضمن اینکه بازار مصرف پیدا کردن هم مشکله، شما بازار مصرف برای سوختتون هم مشکله. اما چیزی که من نگرانم اینه که تکنولوژی چین تکنولوژی بالایی نیست برای این کار، به خصوص این صنعت که الان 70% این قرارداد رو تشکیل داده در واقع به تکنولوژی بالا نیاز داره، چون این به دو بخش برای توسعه نیاز داره، کاپیتال سرمایه و تکنولوژی. تکنولوژیش قابل متشکرم جناب فیروزی، ممنونم و عذرخواهی می‌کنم وقت ما همینجا تموم شد، چون بحث دیگری هم در این برنامه داریم. آقای قلی‌زاده، خانم امان، آقای فیروزی، متشکرم که در این بحث شرکت کردید. محمد موسوی خوئنی سال هاست که مرد سایه هاست. روحانی چپگرای سیاست ایران آخرین باری که حضور بارزی در سیاست داشت به اعتراضات کوی دانشگاه برمیگردد، زمانی که بستن روزنامه سلام اعتراضات را کلید زد. از آن تاریخ 21 سال می‌گذرد. در همه سالهای بعد در تحولاتی که هر کدام ایران را تکان داد او سکوت کرد یا به اندک گفته‌ای بسنده کرد. آقای موسوی خوئنی‌ها حالا نامه‌ای به رهبر جمهوری اسلامی نوشته. در این نامه در گفته در چشم مردم اوضاع امروز به خاطر تصمیم‌های مدیرانی که می‌آیند و می‌روند نیست، که معنی تلویحی آن می‌تواند این باشد که شخص آقای خامنه‌ای مسئول این وضع است. اساسا نامه کسی که هر چند سال یک بار صدایی از او می‌شنویم چقدر اهمیت دارد. محسن کدیور استاد مطالعات دینی دانشگاه دوک از دوران با ماست. آقای کدیور خوش آمد میگم به شما. نظر شما چیه؟ اهمیت این نامه در چیه؟ من هم سلام عرض میکنم خدمت شما و بینندگان محترم. توضیح خوبی دادید. ابتدای برنامه ایشون آقای موسوی خوئنی‌ها کم سخن گفته، ولی هر بار سخن گفته نادیده نمی‌شده گرفتش. همین صحبت اخیرش میزان مخالفتی که روزنامه‌های راستگرا باش کردن و حتی بخشی از روزنامه‌های اصلاح طلب نشون میده که نامه در ایران بسیار مهم. در روزنامه سلام هم که ایشون بود، بالاخره این روزنامه در اون 6 7 سالی که امکان فعالیت داشت مهمترین روزنامه ایران بود. در انتخابات 76، در انتخابات 88 باز آقای موسوی خوئنی‌ها نقش مهمی داشته، حالا همیشه نقش پشت پرده بوده، ولی بالاخره در الان هم دبیر کل مجمع روحانیون مبارز هستش و در مجموع در فضای داخل ایران مهمه. صحیح. اما این نامه غیر از حالا اهمیت شخص امضا کنندهش، سه نکته بسیار مهم درش آمده که معلومه با دقت نوشته شده، حالا چه ما بهش موافق باشیم چه مخالف باشیم. یکی این که نکته اولش گفته که آسیب دیدن مقبولیت و مشروعیت نظام جمهوری اسلامی به گونه روزافزون. خب مسئله مشروعیتش هم ایشون ذکر کرده، یعنی مشروعیت جمهوری اسلامی علاوه بر مقبولیتش، مقبولیت رو میشه سنجید در آمار مختلف همین آخرین انتخابات که نشون میده مقبولیت جمهوری اسلامی بنا به آمار خودش به حدود 40% رسیده، یعنی 60% مردم باش موافق نیستند، دست کم اگر بگیم بیشتر از این نباشه. دوم که شما اشاره کردید اینه که ذکر میکنه که مردم بی اعتقاد و بی اعتماد هستند نسبت به مدیریت کلان و مشخصا مدیریت عالی کشور. مشخصا معلومه که منظورش شخص رهبری است. و نکته سوم و نکته آخر این نامه اینه که ایشون خیلی دست کم گرفته مطلب رو و گفته که ما یک حق بیشتر فکر نمی کنیم نیازی باشه، و اون این که حق انتقاد از شما رو داشته باشیم، حق انتقاد از مدیریت عالی جمهوری اسلامی رو داشته باشیم. و بعد با طنز گذرونده مسئله رو که اگر شما عرفی دارید کشور رو اداره می کنید، خب در رو باز بگذارید که ما هم حرفمون رو بزنیم، اما اگر دارید متافیزیکی و قدسی کشور رو اداره می کنید که خب گفته ما عقلمون نمی رسه و حظ و بهره از این مسئله نداریم. درسته.
خوشحالم بگم که آقای مزروی، علی مزروی، نماینده پیشین مجلس ایران و همینطور از همکاران آقای موسوی خوئینی‌ها در روزنامه سلام با ما هستند. آقای مزروی، نظرتون راجع به این نامه چی هست و فکر میکنید که آیا این نامه رو شخص آقای موسوی خوئینی‌ها نوشتند یا اونطور که بعضی ها میگن این نامه باید از مجمع روحانیون مبارز آمده باشه؟ با سلام خدمت شما و بینندگان عزیز و جناب کدیور، قطعا این نامه رو آقای خوئینی ها نوشتن، برای اینکه در مجمع به هر حال اختلاف نظرهایی وجود داره در رابطه با مسائلی که در کشور هست. اما من فکر میکنم اینکه آقای موسوی خوئینی ها بعد از 20 سال سکوت خودشون رو شکستن، باید شکستن این سکوت رو در زمینه و زمانه‌ای که با اون مواجه هستیم دید. اگر ما به عقب برگردیم و به یاد آوریم که جناب آقای میرحسین موسوی هم بعد از 20 سال سکوت در انتخابات سال 88 حضور پیدا کرد، به دلیل اینکه وضعیت کشور رو بسیار بحرنج می‌دید و خب اون وقایع در سال 88 اتفاق افتاد، می‌شود مشابه این رو برای آقای موسوی خوئینی‌ها قائل شد که به دنبال حوادثی که در یک سال اخیر در کشور اتفاق افتاده ایشون سکوتشون رو شکوندن. یعنی فکر می‌کنید قصد دارن که در سیاست خیلی جدی‌تر وارد بشن؟ قطعاً این نوعی مواجهه با سیاست در ایران هست، به دلیل اینکه اون چه در محتوای نامه آقای موسوی اومده، به خصوص نسبت به وضعیت اقتصادی کشور، هیچ اختلافی بین نیروهای موجود در کشور وجود نداره. یعنی اصولگراهام به شدت معتقدند که وضعیت اقتصادی بحرانی است و اصلاح طلبان و فکر می‌کنم که آحاد افراد جامعه. منتها تنها اختلافی که وجود داره اینه که اصولگراها میخوان این وضعیت بحرانی اقتصادی کشور رو متوجه دولت روحانی بکنن، در حالی که ما می‌دانیم دولت روحانی در برخی سیاست‌های کلی اختیاری در اختیار خودش نداره تا بتواند وضعیت کشور رو سامون بده. آقای موسوی خوئینی‌ها به طور خاص این وضعیت رو، مسئولیتش رو متوجه رهبری کردند و به طور خیلی متین و عالمانه و دقیق از ایشون در برابر این وضعیت خواستار پاسخگویی شدن. بله. در واقع میشود متوجهم، ولی خیلی هم شوکه نشدند از اینکه آقای موسوی خوئینی ها چنین حرف هایی به آقای خامنه ای بزنه. آقای کدیور، آقای موسوی خوئینی ها از کسانی هست که از دهه آغازین انقلاب با آقای خامنه ای زاویه ای داشته که این زاویه رو در مراحل مختلف و نقاط مختلف همه یادشونه. بله، اختلاف نظر داشتن، اشتراک نظر هم داشتن. اهمیت نامه آقای موسوی خوئینی ها تو این مقطع زمانی، همونطور که جناب آقای مزروی هم اشاره کردن، من فکر میکنم شروع یا فی الواقع شکوفا شدن یک نوع اصلاح طلبی جدید در ایران. یعنی این نامه آقای موسوی خوئینی ها بیش از اون که حالا فرض بکنید از آقای خامنه‌ای کم انتقاد نشده، البته ایشون هیچ وقت پاسخگو نبوده، کم نامه نوشته نشده، هیچ وقت ایشون پاسخ نداده، اما نامه‌ای با این امضای بالا، یعنی از مهمترین چهره به اصطلاح خط امام و جناح مقابل آقای خامنه‌ای در ایران، خب این نامه کمتر، یا من یادم نمیاد همچون نامه‌ای ما داشته باشیم. این لحن نامه که بسیار مؤدبانه است، مطابق عرف ایران هم قاعدتاً نباید مشکلی داشته باشه، گام رو یک پله بالاتر برده، وضعیت رو یک پله بالاتر برده و اون این که متوجه انتقادات رو متوجه شخص رهبری کرده. میگه کسی که اصطلاح پس پشت این کلمات ایشون اینه، ادعای ولایت مطلقه داره، خب نسبت به مسئول، نسبت به اونچه که در جامعه هم میگذره، مشکلات اقتصادی، سیاسی، فرهنگی هم که اتفاق میفته، مسئولیت مطلقه داره.
بخشی از اصلاح طلبا همونطور که تو روزنامه هاشون هم ما مشاهده کردیم، خب مواضعشون الان بسیار به مواضع اصولگرایان نزدیک شده. یعنی منظورتون راست میانه هست درسته؟ مثلا کارگزاران مثلا راست میانه؟ بله بله، مثلا روزنامه اونها با روزنامه کیهان در سرمقاله هاشون شباهت بسیار زیاد داشتن و بدنه جوان اصلاح طلب ها، البته آقای مزروعی اینجا تشریف دارن و بهتر از من میتونن این رو بازش بکنن، و شخصی مثلا مثل آقای میرحسین موسوی، مثل آقای مهدی کروبی، حتی و آقای موسوی خائنی ها و افراد دیگری در رده بعدی دارن اعتراض خودشون رو به این بخش از اصلاح طلب ها نشون میدن و میگن که ما اینجوری نیستیم، ما میخوام به مردم بیشتر نزدیک باشیم. این نامه تلیعه همچو مواجهه با اصلاح طلب ها رو میده. به بیان دیگه ایشون وارد پروسه اصلاح طلبی در ایران شده و برخلاف این رویکرد امنیتی که در برخی از این روزنامه هایی که شما اشاره کردید مشاهده میشه که اینها رو به عنوان رادیکالیسم میخوان بکوبن، میخواد بگه بابا اصلاح طلبی واقعی همینه، ما اگر این رو شما رو مورد سوال قرار ندیم در مقابل این مشکلات اقتصادی و سیاسی و فرهنگی که در کشور هست، اون وقت چجوری میتونیم به مردم پاسخگو باشیم؟ آقای مزروعی، شما خودتون سابقا مثلا در جبهه مشارکت در جاهای مختلف آقای خائنی ها از نزدیک کار کردید. آقای خائنی ها آدمی هست که در خیلی از این تشکل هایی که در از اصلاح طلب و سراغ داریم ایشون در تشکیلش، در به وجود آمدنش نقش داشته. فکر میکنید الان چنین زمینه و چنین پتانسیلی وجود داره در میان اصلاح طلبان که در واقع یک جریان جدیدی اونطور که آقای کدیور میفرمایند شروع بشه؟ ببینید، اگر ما این نامه آقای موسوی رو در ارتباط با زمینه و زمانه‌ای که وجود دارد ببینیم، قطعا یک چنین اتفاق خواهد افتاد. یعنی اصلاح طلبان اگر نتوانند خودشون رو با مطالبات موجود در جامعه هماهنگ کنند و بازگو کننده مطالبات موجود باشند، طبعا اون حرکت و پویایی رو در نظام سیاسی نخواهند داشت. و این کاری که جناب آقای موسوی خوینی ها کرده در واقع پاسخگویی به نیازی هست که در جامعه وجود داره و همچنین در بین بدنه اصلاح طلبان. و البته من این رو کاملا در چارچوب اصلاح طلبی در ایران میبینم و همونطور که جناب کدیورم گفت، فکر میکنم که رهبران اصلاح طلب امثال آقای موسوی، آقای کروبی و همینطور آقای خاتمی هم همراه و همگام خواهند بود با آقای موسوی خوینه ها. و فراموش نکنیم که آقای خاتمی در آخرین سخنرانی که داشت رهبری رو و کشور رو دعوت به آشتی ملی کرد. یعنی در واقع آقای خاتمی هم به طور غیر مستقیم همین سخن و همین حرف رو زد و آقای موسوی علانه به صورت بسیار اوریان دارد این سخن رو میگه که اگر صدای اصلاح طلبی و پاسخگویی به مطالبات مردم شنیده نشود، خب یک مرحله نوینی در جامعه میشد انتظار داشت. آقای مزروعی، وقتی راجع به بحث اصلاح طلبی صحبت میکنید، راجع به زمانه و زمینش صحبت میکنید، چیزی که آدم الان میبینه این هستش که خیلی بحث براندازی به نظر میاد که سر صدای بیشتری داره. خیلی ها معتقدن که اصلاح طلبی به پایان خط رسیده. شنیدیم ظرف یک دو سال اخیر خیلی این تکرار میشه. شما اینطور فکر نمیکنید؟ به نظر من این گونه نیست. ببینید، جامعه ایران به هر حال در سالهای بعد از انقلاب آزمایشات و ابتلاعات فراوان رو پشت سر گذاشته و الان به این نتیجه رسیده که باید تغییر و تحولاتی در درون نظام سیاسی انجام میگیرد، ولی از طریق مسالمت‌آمیز و بدون خشونت و بدون هزینه. بهترین راه هم همین راه اصلاح طلبی است. واکنشی که مردم در انتخابات اخیر مجلس نشون دادن به خوبی نشون میده که در این حال مردم از انتخابات و از این وضعیت ناامید شدن، ولی در مقابل با این وضعیت هم دنبال راههایی که خشونت آمیز و براندازانه باشه نیستن و قطعا دنبال راههای اصلاح طلبانه میگردن. و من فکر میکنم
این صدایی که الان در اومده و در جامعه وجود داره به یک چنین مرحله‌ای خواهد رسید که جامعه بتواند نیروی خودش رو پشت اصلاح طلبی رادیکال منسجم کنه و بتونه در آینده این نقش رو به خوبی ایفا کنه. آقای کدیور، واقعا چقدر آقای موسوی خوئینی ها میتونه اون اصلاح طلب رادیکالی باشه که انتظارش میره؟ چون متوجه هستید که در ادامه صحبت های آقای مزروی مردم خواسته هاشون فراتر از اونی هست که مثلا سال 76 بود. همینطوره. من فکر میکنم که هم مردم خیلی عوض شدن، همین چهره های شاخص عوض شدن. شما بیانیه اخیر آقای میرحسین موسوی رو با بیانیه های سال 88-89ش مقایسه بکنید، خیلی متفاوته. بیانیه های اخیر آقای کروبی با بیانیه های سابقش، همین نامه اخیر آقای موسوی خوئینی ها با مواضع سابقش، تو هیچ کدومش این واژه‌هایی و این روی کرده که ما اینجا داریم مشاهده میکنیم نمیبینیم. علتش هم اینه که شما تو اون سوال قبلیتون، من هر دو سوال رو سعی میکنم با همدیگه پاسخ بدم و یه تکمیلهی به فرمایشات آقای مزروی بزنم. فی الواقع بخشی از اصلاح طلبی من فکر میکنم به پایان رسیده و اون اصلاح طلبی است که خودش رو جزء دوم نظام جمهوری اسلامی میدونسته، یعنی اصلاح طلبی که داخل قدرت شده و به هر قیمتی هم میخواد در قدرت بمونه. این اصلاح طلبی تاریخش تموم شده. امثال آقای موسوی خوئینی ها به این صرافت رسیده که ما به نوع جدیدی از اصلاح طلبی سراغ نیاز داریم و اون اصلاح طلبی ساختاریه. تفاوت اصلاح طلبی ساختاری با براندازی حداقل تو دو نکته است. این که در براندازی نوعاً میرن سراغ قدرت خارجی برای تغییر داخلی، خب اصلاح طلبا چنین نیستن. نکته دومش، در براندازی یا کودتای نظامی هست، بالاخره نوعی از خشونت هست، در حالی که در اصلاح طلبی ساختاری حتی الامکان دنبال خشونت هم نیستن. بنابراین آقای کدیور، من عذرخواهی میکنم چون وقت کم هست، من میخوام این سوال آخر رو هم از شما بپرسم. دو دقیقه وقت داریم برای پاسخش. فکر میکنید چقدر حاکمیت، شخص آقای خامنه ای، آماده است برای دادن زمینه برای چنین اصلاح طلبانی که ظهور پیدا بکنن؟ میدونیم که برخوردهای خشنی شد در 88 و به این سو. ولی اگر خود ایشون باشه، هیچ. ایشون نشون داده، همین گزارش اخیره که در به اصطلاح تلویزیون شما، سایت شما منتشر شد، در مورد که ایشون خوششون نمیاد از انتقاد کردن، اما وضعیت جامعه خودش رو به آقای خامنه ای و سپاه و دیگر زمامداران جمهوری اسلامی تحمیل میکنه که شما اگر میخواهید بمانید باید گوشتون رو باز کنید، دهانتون رو بیشتر ببندید و به مطالبات ملی تن بدید، و اگر به این مطالبات تن ندید این سیل شما رو خواهد برد. موسوی خوئینی ها هم با زبان خاص خودش داره همین رو ذکر میکنه. آقای مزروی، 30 ثانیه برای جمع‌بندی، شما نظرتون در این باره چیه؟ من هم فکر میکنم ما با توجه به مجموعه شرایطی که کشور باش مواجه هست، این اصلاح ساختاری باید انجام بگیره. حالا اگر رهبری و نهادهای انتصابی قبول بکنند که یک چنین اصلاحات ساختاری به صورت تدریجی انجام بگیرد، بهترین فایده رو برای کشور خواهد داشت، و اگر قبول نکنند و بخوان به همین رویه ادامه بدهند، قطعا جامعه نمیتونه تحمل کند و اون وقت ما با یک مسیر بدون پیشبینی، بدون اینکه بشود آخر عاقبت جامعه رو پیشبینی کرد، مواجه خواهیم بود. و من دعا میکنم که چنین مسیری برای کشور ما پیش نیاید. ممنونم از هر دوی آقایون برای شرکت در این بحث، آقای کدیور و آقای مزروی، و ممنونم از شما که با صفحه دو هر هفته همراه میشید. برنامه ما رو میتونید روی وبسایت بی بی سی فارسی دنبال بکنید، همینطور میتونید روی سایت یوتیوب مجدد ببینید. اگر علاقمند هستید که صدای برنامه رو بشنوید، پادکست ما هم در تلگرام و همینطور در اپلیکیشن های پادکست در اختیار شماست. با جستجوی کلمه صفحه در کنار عدد 2 میتونید اون رو پیدا بکنید. شب روزتون خوش.